ویدیوی دیگه صوتی صدا سیما سمی عالی، اصلا یه صوتی آی تو صدا سیما هست که پشماتون میریزه. من که اصلا پشمام ریخت که دیدم. البته سرچ کردم، اینو نگم، اینو بگم که نگفتید. و امیدوارم از این ویدیو زیبا لذت کافی رو ببرید. کامنت انگلیسی، سابسکرایب، زنگوله یادتون نره. من یه خورده چون هوا سرده کلا گذاشتم دیگه، ببخشید دیگه، شوفاشومایی نداریم دیگه، همینه دیگه. بریم که شروع کنیم ویدیوی امروز. سلامت، چه حالتون چطوره؟ با صوتی صدا سیما در خدمت شما هستیم. کمه دیگه، حالا به بزرگی شما ببخشید دیگه. بریم که شروع کنیم. 10:15 افرادی که ثبت نام کردن اغلب اشخاصی بودن که برای مردم شناخته شده نیستند و در واقع گمنام بودند. اما بعد از اون آقای مسعود ضریبافان رئیس بنیادشاهی در دولت دهم وارد در واقع ستاد انتخابات شد و ثبت نام مسعود ضریبافان واقعا نمیشناسم کدوم خریه، ولی اینجا تعالی داره خوب پیش میره رو انجام داد. در حال حاضر هم آقای حمید بقایی در واقع شب آدمی هستن وسط زر زدن و زار تصویر رو بردن. واقعا صوتی عجیبی بود، نمیدونم، گفتم ببندیم اونو. خب ارتباط ما با ستاد انتخابات کشور قطع شد. خیلی تابلو بود این کارشون، واقعا تابلو بود. منم فهمیدم، نمیدونم چرا خیلی چه کار مسخره‌ای بود. یارو وسط یارو تصویر رو قطع کن، تصویر رو قطع کن. دست بودم شامورتی بازی جدید. بابا شامورتی بازی جدید کنم بار آخرت بود کندی. این چه دست؟ اوه چی بد زد تو سر طرف. چی بد زد تو سر طرف. ولی میدونم فیکه قشنگ فیکه معلومه. حقته، باید میذاره. بابا خیلی هندیه دیگه واقعا. یارو یه دونه بطری خوره تو سرش دیگه، انقدر نباید دیگه مسخره‌شو در بیاره. از یکی پرسید که از کجا میایین؟ من گفتم از تهران. این دوتای یکیه، یزد و گرگان یکیه. پشمو عجب صوتی. الان دارید میبینید تلویزیون داره نشون میده شبکه چرا باید این دوتا باید یکی باشه؟ منم دیده بودم مثلا تو راهپیمایی یا مثلا چیزای 20 سال پیشو مثلا باز دوباره پخش میکنن. نمیدونم چرا الان دوباره این اتفاق. اگه بشه ما این بله ته صدا سیماست. یارو نشسته روی جوونو به هم برسونی. آقا جون دیگه هیچ آرزویی تو دلش نمیمونه. خب همه عروسیای فامیل رفته. ته صدا سیماست. یارو نشسته روی روسری طرف داره سشوار میکشه. تهشه، یعنی آخرشه. آقا ممنونم که دیدید. لایک و کامنت و سابسکرایب یادتون نره. یه بار اون سمو ببینیم زد تو سر طرف با بطری. دست بودم طرف کوبون رو صحبت کنم بار آخرت. خیلی سمو جمع کن بابا، جمع کن بابا، ریدم تو.